الان دارم میرم پیش یه ناخنکار جدید و یه فرم جدید امتحان کنم، فرم گلدونی. امیدوارم که این خانومه مثل ناخنکار خودم واقعا کارش خوب باشه، چون اون خانومه خیلی به بهداشت و اینکه همه چیز عفونی باشه و اینا خیلی اهمیت میداد و من اینو خیلی دوست داشتم. خودش همیشه دستکش میپوشید، بعد وسایلش رو همیشه جلوی خود مشتری، هر چیزی که قراره برای ناخن مشتری استفاده بشه رو ضد عفونی میکرد. و خب من اینو واقعا دوست داشتم. شاید بین سالنایی که رفتم تا الان سه نفرشون 3-4 تا سالن این کار انجام میدادن. اینه که بریم پیش یه ناخنکار جدید ببینیم که ایشون کارش چطوره، چون ناخنکار خودم واقعا خیلی ظریف و تمیز و بهداشتی کار میکرد. بریم ببینیم این خانم هم همونجوری هست یا نه. گفتم که میخوام یه فرم شکسته بود. گفتم که میخوام یه فرم جدید امتحان کنم. من معمولا ناخنامو کوتاه میذارم، یعنی هیچ بلند گذاشتم و نه بلندی که فکر می‌کنید بلند. بعد اینه که الان دیگه نمیخوام ناخنامو کوتاه کنم، میخوام فرمش گلدونی باشه. در مورد اینکه قراره چه رنگی و چه دیزاینی داشته باشه اینا هیچ تصوری هم ندارم، اصلا فکر نکردم راجبش. همونجا انتخاب میکنیم و ببینیم که تهش چی از آب در میاد. خب همونطور که دیدین این خانم قبل از اینکه بخواد وسیله رو استفاده کنه ضد عفونی نکرد، نه قیچی شو نه وسیله دیگه شو. اینم فاینال.